آقا ارادت خیلی مخلصیم. تو این ویدیو قراره طریق نصب استیکر ستون ماشین رو به شما آموزش بدم برای اونایی که بلد نیستن یا فکر میکنن خیلی سخته، در صورتی که اصلا هیچ کاری نداره، فقط یه دوستا نکته ریز داره که ادامه ویدیو همه اینا رو بهتون توضیح میدم. و اینکه قبل اینکه بریم برای نصب صفحات اجتماعی ما رو دنبال کنید و برای ویدیوهای آموزشی بیشتر سابسکرایب و زنگوله رو هم بزنین. اوکرتی آقا بریم برای نصب برچسبامون. اول باید همه رو قشنگ تمیز کنیم. یه دستمالی که سعی کنید دستمالی که پرز نده، از این دستمالی که پرز نمیده استفاده کنید، خیلی بهتره. اونقدر مهم نیست ولی خب یه دستمال قشنگ پرزا رو جمع کن. خب آقا اول میریم واسه جدا کردن برچسبه. حالا ما ناخون نداریم، به این صورت میکنی همه رو، فقط سعی کن به همدیگه نچسبه. اینو که کندی قشنگ اسپری کنید که حالا این داستان این اسپری رو هم بهتون الان توضیح میدم. در حین زدن سطح کار رو همه جا رو قشنگ اسپری کنید. اینو قشنگ میزون کن به همین صورت، به همه خوشمزگی. یعنی آب نخوره اینجوری میچسبه به هم دیگه. دوباره ما میکنیم، فقط از بغلا از بالا همه جا میزون میکنی بعد میزنی. حالا الان آفتاب هست سریع خوش میشه. از بغلا همه جا میزون کن. روی کارم بزن، روی کارم. چرا؟ یه موقع کارتک گیر نکنه، سر بخوره، به خاطر این روی کارم ما آب زدیم. فوتای کوزه‌گریه دیگه. خب آقا داستان آبرم همچنان که ما داریم کارمونم میکنیم، داستان این اسپری که ما میزنیم هم بهتون بگیم. خیلی حالا از رایت هم میتونی استفاده کنی، ولی شما آب هم میتونی بریزی توش. 2-3 تا قطره، مثلا این اگر پر باشه 2 تا الی 3 تا قطره ریکا، همین ریکایی که ظرفا رو باش میشوری، بنداز توش. یه همش بزن یه خورده سر بشه، فقط همین، برای همینه. حالا رایت هم میتونید استفاده کنید. آقا میزون که کردی، حبابا رو که گرفتی، یه کاردک آروم میکشی. یعنی اگر دسترسی به کاردک هم نداشتی، با کارت تلفنت هم یا کارت آبربانکت هم میتونی این کار رو انجام بدی. میکشی قشنگ آبا از زیرش میاد بیرون. خب و اول ما سر و ته کار رو میزنیم. حالا 207 و 206 اینجوریه. ماشینای دیگه هم شباهت به همین دارن. بالای کار رو به همین سادگی میکنیم، میذاریم کنار. خب بریم برای دور کار. ببین سعی کن بیا اینجا یه نکته من بگم. اینجا رو ببین، از لبه کار از اینجا تیغتو ننداز، یعنی از اینجا تو شیاره این نزن. چرا؟ چون به مرور زمان این بلند میشه. شما سعی کن، حالا من ادامه نشونتون میدم، اینو که خوابوندی سعی کن یک سان بیای از این ورتر بزنی. یعنی از یه قوسی که اینجا خورد همه ماشینا این از اینجاها ببر. الان حالا دقیقاً به برش من نگاه کن. خب نگاه کن من از کجا دارم میبرم. حالا این الان یه خورده از پایین ما میزنیم که بالا خراب نشه. این من کجا میبرم، من کاری به اون شیار ندارم. بذار اینو بلند کنم ببین قشنگ. ببین من کلا اومدم از بیرون کار، کاری هم با اونش نداریم. حالا درستش میکنم من. یه خورده این تیغه نبرید اذیتمون کرد. اینم به همین شکل میای تا پایین. تمام از همینجا میگیری، فقط آروم برو بالا. یه تیغه یه جا رو نبریده، یهو کارو خراب نکنه. یه نکته دیگه هم بگم بهتون، سعی کنید زیاد به تیغتون فشار نیارید.
که زیر کار، چون زه دیگه لاستیکه، یهو اون زه رو خط نندازی یا نبریش. حالا اینجا ما یه تیغ بزنیم، تیغمون نبریده، ما صافش کنیم یه خورده. این داره خشک میشه، باید سریع فقط بزنید کارتونو، چون من دارم توضیح میدم. این آقا دوباره تیغه، نمیدونم چرا. حالا تیغ اگه حالا ما نوعه ولی میش کنیم تیغو یه خورده کوتاهش کنیم تیز بشه. میریم سراغ پایین کارم. قبلا میزون کردیم، حالا من از اینجاها بزنم. نگاه کن، میگم آروم بکشید به خاطر تیرم از 3 جاشو نزده بود. به همین سادگی. خب تا کار خوش نشده من فقط سریع انجامش بدم. اینجا که خوش شده رو یه خورده آب بزنید لبه کارو، چون الان ما اینا رو میخوام بدیم بره زیر کار. خوش شده یه خورده با دست بلند کنید، فقط فشار ندید که کش نیاد، از اون حالت خودش خارج نشه. این داستان آب زدن تو همه برچسبا صدق نمیکنه. یه سری برچسبا هستن که کاغذی هن، اینا جنسش پلاستیکیه. یه سری کاغذی ها رو اصلا نباید آب بزنید، اون داستانش فرق میکنه. حالا اگر ما بهش برخوردیم حتما طریق نصب اونا رو هم براتون میذارم. خب آقا بریم سریع تا خوش نشده. نها کن، اصولا این زهی که اینجاه همه ماشینا دارن، همه تقریبا 90% ماشینا دارن. شما این زه رو با دست بلند کن، به همین سادگی، همینجوری به همین سادگی. اصلا نه زور میخواد بزنی نه هیچ. دوباره ادامه کار رو زه رو بلند میکنی. بعضی موقع اصلا نیازی هم به این کارتک نیست. ببین اگه خیس نکرده بودیم این نمیرفت تو، چسبیده بود به کار، داستان میخوردیم. تمام، همین خوشمزگی. حالا من اینجا رو سریع آقا بیا اینجا. درس که دیگه مشخصه دیگه، چیزیه که تابلوه. از وسطش یه چاک میای تا پایین، سعی کنم وسط بزنی. تمام، نگاه کن، تمام. حالا این برم زهشو مثل همون ما قبلا خیسش کردیم، زه و حالا با گوشه هم کارتت یا حالا ما کارتک داریم میدی بالا. حالا ما اینا پایین باشیم میریم بالا. این زیادم که بلند باشه یه خورده تو که میره چروک میشه. همون 4 میل الا 5 میل که میشه نیم سانت همون کفایت میکنه. بیشتر که باشه میره اون زیر چروک میشه. و این زه هم حالا من چرا اینو بلندتر میبرم دیگه، نیازی به 3 شواره نیست یا فندکه، میره زیر کار، خود زهه برچسب رو نگه میداره. اینجا رو دقت کنید چون سر پیچه، یه موقع دلت نپیچه. خب دیدی؟ تمام. حالا ما قبلا این زه های این خار، میگم زه، این خارهای این پایین من در آورده بودم، اینم میزنیم جا و یه فشار، این الان خوش بشه توپ میشه. اون یکی کو ناش، اینم از این. حالا سوراخ‌های این معلوم نیست، هیچ مشکلی نداره، خودش سوراخ میکنه میره تو.
خب حالا در رو باز کن. اینجا رو چیکار کنیم؟ میبینی لبه رو با دست کاردک رو بلش کن، چون اینجا لبه تیزه. کاردک بگیری امکان اینه که چروک بشه یا ببرتش هست. اینجا یه خط میدی، تمام. دوباره دستو خمتر میکنی، میای تا پایین با کف پس. بعد حالا آخر سر ما حالا اینجا دسترسی به برق نداریم که سشوار بکنیم بزنیم. سشوار هم با فاصله دور، سشوار صنعتی یا خونگی هم میتونی بزنی. یه سشوار هم بزنی توپ به توپ میشه با دست. سعی کنه زیاد با کاردک کار نکنه یا همون کارت، چون یهو خط میندازه یا چوبکش میکنه. اینجا رو میبینی نمیچسبه به دو دلیل. یکی که ما تمیزش نکردیم، اینجا رو از یاد بردیم دیگه. حالا در رو باز کنید، این گرد و پاکنید رو بگیرید. حالا اگر به این داستان برخوردی اصلا مشکل نداره، اینو با فندک درستش کنید. اینجا رو یه حالت گرفت، تمام. این سراغ فندک هم از قبل آماده کردیم. ناکن فندک خیلی کم، دیدی؟ گرفت. اینجا رو یه خط افتاد، فکر کنم کاردک من خورد. حالا چیز چند مهم اینه، چون توه کاره باد میاد، فندک ما جواب کارو نمیده. نگاه کن، به همین خوشمزگی گرفتش، تمام. این سشوار باشه بهتره، ولی خب اگه دسترسی نداری اینو همینجوری میای تا بالا. فقط زیاد نیاد بگیری، آب بشه دیگه به درد نمیخوره. اگر حبابی هم این زیر می‌بینی ریزه، اگر حبابی بود اصلا برات مهم نباشه، آبه. به مرور زمان گرما که میخوره از بین میره، خشک میشه، میچسبه خودش. اینم اتمام کار به همین خوشمزگی. خب آقا، ما همه چی رو نصب میکنیم. هر چیزی که دوست داری راجع به ماشینه نصبش رو بهتون یاد بدم. اولا که سابسکرایب یادتون نره، زنگوله هم بزن، چون از این به بعد تمام نصبی ها رو که راجع به ماشینه میذاریم، آموزشیاشو. و اینکه کامنت، لایک، هر کاری که دستت برمیاد انجام بده، نوکرت. آقا از سایتمون هم میتونید خرید کنید. حالا ما استیکر ستون رو زدیم، برچسب ستون، چیزای دیگه هم میتونیم، همه کارا رو انجام میدیم، نصبیاشو همه رو میذاریم براتون. ولی ما خودمون نصب نداریم، فقط آموزش میذاریم و پخش کننده لوازمیم. از سایتمون میتونید خریداری کنید. highsport.ir پیج اینستاگراممون هم high.sport.ir، همون دات خودمون. خیلی مفید.